سلام نوربخش. نوربخش صبح خیر. صبح خیر آقای پاتور. خوبی آقای پاتور؟ ممنون. یخ زدم آقای پاتور، چه خبر؟ چه موقع خوابه؟ آقای پاتور امشب برف زد، یعنی 10 بار یخ زدم. خوبی آقای پاتور؟ ممنون. یخ زدم جلومو پوشیدم، یخ زدم امشب آقای پاتور. چه خبر؟ خوبی سلامتی. چه اومدی؟ تازه اومدم. خوبی خوشی؟ ممنون. حواست برف زده ها؟ آره برف همه جا رو گرفته. امشب تا نصف شب من بیدار بودم آقای پاتور. بخاری باک دود روشن. امشب 10 بار امشب 10 بار این روی بخاری ها چنده میشه دستا. امشب آبا را بردم داخل، یخ زد امشب خیلی با سرد باید حوصله باشه لیز نخوری کاشیه. یا اول خدا لیز کاشیه. آقای پاتور ببخشید. چه خبر؟ سلامتی. خوبی خوشی؟ امشب من رفته بودم نصف شبیه اومدم با مسافر اومدم تا آبا یخ زد، آبا را بردم داخل. آبا را بردم داخل آقای پاتور، گفتم یخ نزد. سیام کرد آقای پاتور. نزنید اینا لیزه. یخ زدم آقای پاتور. یخ زدم آقای پاتور. سردی خیلی سرد آقای پاتور، خیلی سرد. سرد آقای پاتور، سرده. من کنم پایین. آی. چه خبر؟ خبری نیست. چیکار میکنی آقای پاتور؟ خوبی؟ خوشی؟ ممنون. 10 باری بخاری امشب خاموش روشنش. 10 بار. خدای شکر. حواست باشه آقای پاتور. یخ آقا، این آقا یخ میزنه اینا. بذاریم اینجا چی یخ نزنه.
بذار بیارم اینو پاش کنم آقای پاتون. لاستیک لاغر سوراخ نشه، سنگین نشه. چی شده؟ موزشی
ببر تو بیا جمع شو بیا جمع شو بیا جمع شو اصلا یخ زد چای بخوریم زینب از من خیلی بدش میاد من خیلی زرد دارم زینب آقای امپراتور یه چاره ای نی باید یه مدت بگذره تا زینب رو آرامش بیاد را مقابل توی سرما اینجا نخوابه یه دوغانم بخوریم سرد بود امشب آقای امپراتور نصف شب اومدم من خونه رفیقام بودم گودی بارون چجوره برداشت میزد من گفتم بیام تو چادر خراب نشه من تا نصف شب اونجا بودم بفرما نوش جون بخور من خوردم بسم الله الرحمن الرحیم خورماش خوبه یا بخور من تازه صبحونه خوردم اومدم Bismillah. خانم مایه پنیره اینا اینجا مایه پنیر رو
هم دیگه تمام شد. باچه هم دیگه هم بیارم. جوش اومد. النظافت من الایمان. باید تمیز باشی آقای افراد، باید تمیزکار باشی. آقای افراد تو پا بیزنن. بیا گنجشکا بخور. دم بششه. بیا آقا پس بینز جرمه بیا. بیا خیلی جرمه. فقط دارم مخاطره بچه‌ام مادرم همین که مادرم آقای امپراتور نجات پیدا کرد خیلی خوشحالم. این پیرزنا ابو عبدالله نجاتش داد. خدا حفظت کنه ابو عبدالله. خدا همیشه سلامتی بهت عطا بفرماید ابو عبدالله. خوب بود. پیرزن دیگه اینجا رفت توی برف. حداقل من یه جوونم میتونم خودم جهداری کنم. پیرزن گناه داره. باید جاش جمع باشه. گناه داره. خدا را خوش نمیاد. شارژ گوشی ما هم تموم شد آقای افراد. در اومد آقای امپراتور. برای شما هم میریزم. بفرما. بخور نوش جونت. امشب اینجا بودی سردت شده. یخ زدم. 10 باری بخاری خاموش روشن میشد توی برف. بله. الو سلام. سلام علیکم. آلو بخواتون سلامتی؟ ممنون خانم ممنون. سلامت باشی. میشناسی منو؟ انگار خانم دویدوری درسته؟ بله در خدمتم. خوبی سلامتی مادرت خوبه؟ دست شما در نکنه. ممنون تم. خدا سلامتی به شما بده. من منتظر آزمایش مادرتون بودم که آقا نوبت شد. انگار خبری ازتون نبود. خانم دویدور شرمنده. من حقیقت مادرم اینجا رفت پیش خانم سابقم. بگو خب بله. اینجا هوا برفه، هوا بارونیه. من هنوز همین تو این چادر رو چند شبیه خودم تنها هستم. مادرم اون زینب رفت پیش خانواده خودش آشتی کرد. رفت آشتی کرد. مادرم هم رفت پیش خانم سابق خودم. بله.
یه بنده خدای کمک شهر یه خونه براش اجاره کرد، دیگه بردش اونجا پیش خانم سابقم. منم خودم الان تنها توی برفم، دستمال پولیم وضعیت پولیم خرابه، باید هوای چند بهتر بشه، اینجا برفه تا خودم ببرمش یه وقت پول بیاد تو دستم ببرمش اصفهان دایدو. خب حالا اومدی و دیدیم شما حالا پول نیومد تو دست تو مامانت که آزمایش جوابش خوب نیست. من که بهتون گفتم از تو سر ببرینش. حالا پناه بر خدا، حالا پناه بر خدا، حالا چش کی حالا این چند روز توی همین هفته درستش میکنم رو تخم چشام. پس حتما آزمایش رو بیارین برامون. خب چش رو تخم چشام. من چش منتظرتون میمونم. چش بازم باهاتون تماس میگیرم به خاطر آزمایش مادرتون. لطفا حتما این کار رو براش انجام بدین. رو تخم چشام. چش قربانت خدا خسته نباشی. خدا نگهدار. راست میگه آقای امپراتور، باید مادرم برم اصفهان آزمایش داره. پولم وضعیت پولیم خراب آقای امپراتور، وضعیت پولیم خیلی خراب. این خانم دویدور بود میگه باید حتما جواب آزمایشی بدادم، جواب شما بیاری پیش. خدای پناه برد. امپراتور میتونی آقا پول کمک من کنی تا برم ساری برم دویدور؟ میتونی؟ آره ممنونتم. بذار من شربام عوض کنم. ساری باید بیچاره گناه داره. آره گناه داره، جواب آزمایشش پیش خودش به نظر. خب آقای پاتو او کفشام اینجا تو چیف هست، تو ساکن نبینش اونا کثیف میشن شله. بریم. خب بخاری هم بریم. خب الهی شد خدا سب کن آقای پاتو. اینجا خب آقای پاتو بریم دویدور، بریم سایه برام بریم پیش دویدور تا انشالله که نمیشه.
برش کنی نه؟ آقا نمت دعوت عروسی برسون خواست. ماشین خود میبرش؟ نه میخوام برای دو سلام خوبی داری؟ سلامتی ممنون چه خبر؟ خوشی سلامتی ممنون در خدمتم. چه خبر؟ 100% براتون تحویل بده که برسه عروسی ساعت 12 ساعت 11 بفرمایید در خدمتم. بفرمایید بازازتون باش بفرمایید. بخزا خدا خوبی برادر؟ سلامتی خوشی؟ کجا میخوای بری؟ اصلا برای عروسی کار دارم و باید بنده خواهم هم میخوام فکر دویش این البرز هم ایشناسان آدم خوبیه در خدمتی هم بچه خوبه بنده خدا حیفه بعد شما منطقه دودرامه ما دورامه ها دیدم داری ماشین سرال میزنه آقای فیلم مردار ما ماشین نتونست بگیره پیشنهاد مردگان چرا ایدین گاهی بخش برسونم ما در خدمت برادر ما در خدمت عزیزم دو ساعت هم رسید 12 گیم برسیم عروسی دعوتی ها باشه منم یک کاری دارم داخل شهر مادرم مریضه مادرم برم دکتر خدا شفا شد سلامت باشی ممنونم برادر خدا حفظت کنه سلامت باش خب یه چه خبر بخاری برات روشن کنم نه هنوز گرم نه گرمه خب انشالله که همیشه خداوند سلامتی عطا کنه سلامت به هر حال میگذرد غمی نیست بله آقا تو بنزین نداشتی بنزین هم بزنه آقا ممنون دست شما در نکنید خوبی سلامتی چه خبر خوبی خوشی آقا در خدمتم کجا میخوای بری شما؟ الان ما میخوایم برای عروسی ما براتون بالاخره کراسه میدیم ما در خدمت آقا دست در نکنه ممنون برادر ما برای یه بعض بخشی مزال تو بینیم خواهش می‌کنم چشم فقط دعا کن آقا میزا پیاده میشی برادر؟ دست در نکنه ممنون همینجا؟ بله بفرم قابل ندار برادر ممنون ممنون تن دست سلام در نکنه اینم چرای امروزی دستش در نکنم خوب بود بالاخره یه دشت آدمایی میگن اینا عروسی خیلی شلوغه
من این میفروشه مال خودته مال خودتونه؟ قهوه داری قهوه؟ ها؟ آره اون در سال خالیه یه مسافر چشی و مسافر چقدر درآمد داره برای خونه آدم برای دستان میخوام اینو برم چقدر شد؟ آیه قهوه هم بده به این برای این نگاه کن اینجا این برای پوله بیا درسته؟ بیا درسته؟ خب یه قهوه بهم بده بزن تو ماشین خب یه قهوه هم بده در اومده؟ چقدر؟ نکنن قهوه سا؟ خورش باد کنی بگی چند تا مشتری داری؟ چند تا؟ آقا ممنون بکن خدا خدمت این هم بدم به حساب کنید قهوه ها و حساب جداگونه است این هم بدم به حساب و انشاءالله در خدمت هست کار نداری؟ خدا